اینجا در این گوشه کوچک و تاریک داستان ما آغاز می شود. دیدی چقدر قشنگن؟ این داستانی دور و دراز و قدیمی است که خود را با چنگال و دندان از پهنه تاریخ بالا کشیده. یک شیر ماده در شرایطی عالی، ولی امشب فضای دشت مضطرب است. این نوعی است که می تواند خط خون اینجا را برای همیشه تغییر دهد. او آماده است. این زمانی است که باید سپری شود. دوران حاکمیتش به پایان رسیده و اکنون حکم فرمایان جدید دورانی جدید آغاز کرده. خودشون پسر فرزاد از سر اینم زیاد او برای زنده ماندن در اینجا چاره‌ای جز تسلیم حکمرانان جدید شدن ندارد. هر صدا او را از ترس در جایش میخکوب می‌کند. ببین یه بار دیگه هم بهت گفتم اون دختر پلنگی و اوتیس پسر انیش بیاد جفتشون رو جای میدم تا تکلیف خودتو میدونی. تقریبا برخورد و کشمکشی هر روزه در جریان خواهد. کشمکشی اجتناب ناپذیر در این فضای باز. خب حالا هنوز محدود. او همیشه کمی کوچکتر از بچه دیگه. پالادیوم گرفتی، میخوام با اون کندتر و مستعد گم شدن. اما چیزی که پیش رو دارد هراسناکتر است. ولی سرشاخ شدن یک ماده شیر تنها تقریبا دست به خودکشی زدن است. با گذشت زمان او باید متخصص یافتن آن نقاط ضعف شود. باشه میبینم. شکاف‌های کوچک در دل زره آهنین که محافظین پولادین بدانها بی‌توجه‌اند. غرایز او را به عنوان یک شکارچی. حالا اون الان ولش کن. بیا غذا تو بخور. چکه؟ بیا منو بخور. باشو بیا دیگه گوش نمونه. مادامی که او ارتباطش را با مادر قوی‌تر می‌کنه. زیر پاتون تو هم بیا. دائما قوی‌تر می‌شود. شکار کردن یک شیر همانقدر که انفجار خشونت جسمی است، بازی فکر نیز هست. بیدار شدن بی‌قید و سرسری فریبکارانه است. او به شکارچی زمان کافی می‌دهد تا پیش رود. زمان کافی تا درگیر شکارچی. این آتاشقالا چیه میخوری؟ اما نه رژیم تو رعایت میکنی نه ورزش میکنی. نگاه کن. شبیه گلابی شدی. تو خوبی. کجا باز میری اونجا رو به گرم میکشی؟ بیا همجا غذا تو بخور. ولی تنها یک خواهر این را میپذیرد. بچه شیر کوچکتر اعتماد به نفسی جدید یافته. او در دل یک شکارچی است. همیشه آماده گشت و گذار در میان احتمالات بی‌پایانی که پیش رویش گسترده و در انتظار یک بچه شیر با روح ناآرام. این اولین تجربه بصری اوست. دیدن شیرها در حال انجام کاری که در آن بهترین هستند. این جلسه معرفی او به دنیای شکار و کشتن است. یک مسیر حیاتی از میراثش. حالا او از برتری برخوردار است. این فرصتی است که او نمیتواند از دست بدهد. گاوی تنها، جدا و در انزوا بدون هیچ کمک. با تو هم پیروزی برای جایگاهی بلند چیزی است که ارزش پیتزا هم دوست داری نه؟ پپرونی شما نمیخورن؟ متشکرم. من ساعت 2 ناهارم خوردم. همینطوری میتونی صحبت کنی یا اگر راحت نیستی من برم داخل سالن قهوه‌ام بخورم بعد ببین. نه من که اوکی. آره چی باید بگم؟ یه لحظه. سلام. لطفا قهوه من حاضر کنید. شما قهوه میل دارید؟ نه ممنون. فقط اگه آب آلبالو یا انار یا همچین چیزی دارید خیلی خوب میشه. یه لیوان آب آلبالو هم بیار. انار چی؟ باشه. فقط شربت آلبالو داشت. خوبه ممنون. خواهش میکنم. خب بگو برام. میدونی چیه دکتر؟ من نمیدونم چمه ولی اصلا دست خودم نیست. هر چیز قرمز رنگی من تحریکم میکنه. خب این خیلی هم غیر طبیعی نیست. رنگ قرمز معمولا روی همه آدما تاثیر اینجوری نمیذاره. حالا یه سری بیشتر یه سری کمتر. یعنی خاصیتش همینه. تحریک برانگیز، پر از شهوت، هیجان، خشونت و کلی خصوصیت دیگه که تو علم روانشناسی سال‌ها ثابت. نه خب مثلا فرق داره. چه فرقی داره عزیز؟ شاید تاثیر بیشتری داره روی تو که با تغییرات
دکوراسیون خونه و وسایل و کنترل کردن کنتراست رنگی میشه حلش. اتفاقا طعم خونه ما آبی و خاکستریه. من عاشق خونم. هر چیزی که رنگش، بوش، مزهش، حتی بافتش شبیه خون باشه تحریکم میکنه. شاید خنده‌دار به نظر برسه، اما من برنجم با سس قرمز میخورم. بوی خون که بهم میخوره دیوونه میشم. یه وقتایی گوشت گوشه ناخونم رو میکنم، خون دستم رو مزه میکنم. بچه که بودم میترسیدم کسی ببینه چی کار میکنم، اما دیگه بعد گذشته این همه سال اونقدر حرفه‌ای شدم که حتی تو جمعم نذارم کسی بفهمه چقدر مزه خون آدم میتونه برام شیرین باشه. کلا حس خوبی بهم میده. البته اینقدر از هر خونی هم خوشم نمیاد. یه بار رفتم مرکز اهدای خون، یه بسته خون کش رفتم، اما بدمزه بود. حتی خون گاو و گوسفند. از کی متوجه شد؟ یه بار با شیوا دعوامون شد. بودن 13-14 سالم بود. بازوشو گاز گرفتم. انقدر محکم گاز گرفتم دهنم پر خون شد. لحظه اولش چندشم شد، ولی بعدش تا مزه‌شو حس کردم خیلی خوشم اومد. مامانم جدام کرد، ولی فکر اون مزه داشت دیوونم میکرد. و یهو به فکرم رسید که برم باش آشتی کنم، بعد به بهونه اینکه حالا زخمتو بیا بوست کنم خوب شه تا 2 روز اون مزه رو میچشیدم. شیوا خواهرته؟ تا حالا در مورد این موضوع با کسی حرفی نزدی؟ چرا؟ اتفاقا به شیوا گفتم. خب واکنشش چی بود؟ اونم این مشکلو داره؟ نه، همین چند وقت پیش بهش گفتم. چی بهم بگه خوبه؟ نمیدونم چی گفت. سخت دارد. دارم با تو حرف میزنم. داشتم میدیدم. کجایی؟ اصلا میفهمی چی میگم؟ نه، داشتم تلویزیون میدیدم. همون دیگه، یاسین به گوش خر میخونه. حالا من هیچی نمیگم، تو هم کل عدله‌شو بریزونم بسته دیگه. نمیفهمی دیگه. اگه میفهمیدی وضعیت این نبود. مثل گاوم میخوری. خوش اومدی. حالا به خاطر اتفاقات گذشته قوی تر شده. آنها آن را در قدم‌های راسخ و شکل چشمان اون حس می‌کنند. چیزی نادیدن. ماده شیر تنها که هرگز پیش از این زمانی که او حرکت خود را آغاز می‌کند، حرکتی توأم با سردی، تمرکز و دقت است. یعنی نکن خودت. بالاخره او امیدی می‌یابد. او شاید هیچی نداریم و اینم دیگه کن شده، بیخیال شد. بدان آرزوی بلند پروازانه باشد و سپس یک ماده شیر گویی از میان هوا و زمین ظاهر می‌شود. شکار آغاز می‌گردد. او تصمیم به ترک قلمروش می‌گیرد. به ترک بیدرنگ مملکت. کجایی 2 ساعت دارم صدات میکنم؟ تیز شد بیداره منم درست کنم برم دیگه. مثلا یک شکار آبی. خواهرش با احتیاط بیشتر قدم به درون آب میگذارد. سکوت نشانه سرزنش است. شب یک مزیت برای اون محسوب شود. شیبار داشتم میگفتم. هیچی دیگه. یا برگشت گفت باشه بابا، وحشی کی بودی و از این مسخره بازیایی که معمولا در میاره. البته واسه من عادی شده، همیشه همینه. کلا تو باغ نیست، همش دنبال برنامه کردن و به قرفرش برسه، رژیم فعلان بگیر و از این مسخره بازیه. تا حالا برات پیش اومده که بخوای به کسی صدمه بزنی؟ نه، خیلی وقتا کلافه میشم. دوستات چی؟ با اونا در میون نذاشتی؟ من دوستی ندارم. جالبه، معمولا هم سن و سالت کلی دوست و هم کلاسی و حتی دوست پسر. کلا خوشم نمیاد. گربه دارم. یه گربه داشتم خیلی باحال بود. یه بار رفت بیرون، نمیدونم دزدیدنش، گم شد، خودش دیگه برنگشت، ولی خیلی باحال بود. اسمش کیتی بود. یه بار از مدرسه که برمیگشتم کلی با خواهش و تمنا مامانم رو راضی کردم یه دونه این جوجه رنگی‌ها برام بگیره. برام گرفتش، اومدیم خونه، منم منتظر وایسادم. مامانم که رفت خرید آوردمش وسط خونه. در اتاقم باز کردم، بعد چند بار صداش زدم. آخه کیتی خیلی تنبل بود. حتی این جوجه دید یه برقی تو چشاش زد، هیچ وقت یادم نمیره. پنجاشو کشید رو فرش، از طرف پشت دیوار، یهو پرید رو جوجهه. منم از خنده قش کرده بودم. 2-3 ساعت هم باهاش بازی کرد، بعدم کله‌شو کن خوردش.
منم تمیز کردم، آشغالاشم تا قبل اینکه مامانم بیاد انداختم پشت حیاط خلوت خونم. مامانم اومد سراغ جوجه رو گرفت. زنم گفتم حتما رفته سمت تراس پرواز کرده دیگه مادرت پیگیر نشد که چه اتفاقی براش افتاده؟ چرا؟ من خودم می‌زدم به کوچه علی چپ. میگفتم جوجه است دیگه، پرواز میکنه میره. من باید بیشتر فکر کنم. به نظرم برای امروز کافیه. از منشی وقت بگیر برای هفته آینده باید با هم بیشتر صحبت کنیم. ولی علل حساب 2 تا قرص برات می‌نویسم که سردردت رو هم بهتر میکنه. تا هفته آینده هم لطفاً خودت رو کنترل کن که پرهیز کن. به هیچ عنوان سمت چیزهایی که تحریکت میکنن نرو، مثل همین چیزایی ساده. باشه، مشکلی نیست. به نظرم تا هفته آینده خودتو قرنطینه. باشه. داری چی کار میکنی؟ گوشمو بریدی. حواست کجاست؟ ببخشید اصلا یه حواسم پرت شد. بذار ببینم. ببین بعد برید. چیزی نیست، یکم خراش شده. الان من اینو چیکارش کنم؟ خون اومد. الان خونی بازی در نیار. الان میرم پتادی میرم عفونت نکنه. درستش میکنه. گویی شکاری نزدیک بود. او شاید تصور کرده تنها جهشی با اولین شکارش فاصله دارد. اما قلب این شکارچی کوچک امروز یک ضربان از حرکت باز ایستاد، یا شاید 2 ضربه. ولی چیزی که پشت سر قرار دارد بدتر است. این لحظه تصمیم نهایی است. این یک ریسک است. این کاری است که یک شکارچی تنها در آن زنده است. و ماده شیر بیقرار و مشتاق بازگشت و حمله مجدد برای زدن ضربه مهلک تا غذا به دست آورد. ما چیزی در مورد غم و اندوه حیوانات نمی‌دانیم یا درد یک قلب شکسته. ولی زمانی که طوفان عواطف چشمانش را کبود و خون‌آلود می‌کند و او برای آخرین بار خواهرش را پشت سر رها می‌سازد، اتفاقی درون ماده شیر تنها می‌افتد. وقتی که او می‌غرد، هیچ کس را صدا نمی‌زند. زجه‌ای است از پس یک روز پرآشوب. به پایان رسید. هر جای زخمش همچون نشان افتخاری است که امروز از اینجا آغاز شد. آیا او یکی از آخرین شیرهای وحشی باقی مانده بر روی زمین خواهد شد؟ آیا او روزی به تنهایی قادر به گشت و گذار در این آخرین نقاط بکر و وحشی روی زمین خواهد بود؟ این آخرین نقاط باقی مانده از پس دنیای پوشیده از روشنایی، صدا و ازدحام آدمی است. طی 15 سال آینده جمعیت بشر به 8 میلیارد خواهد رسید. اینکه 20,000 شیر باقی مانده تا چه زمانی قادر به ادامه بقا هستند کاملاً به انسانها بستگی دارد. در روندی خطرناک در حال از دست دادن جمعیت گربه‌سانان هستیم. بی تردید این حیوانات زیبا در خطر انقراض قرار دارند. می توانید این جهان را بدون این حیوانات نمادین تصور کنید؟ هنوز خیلی دیر نشده. الان می توان کاری کرد. و این مسئله همه را به سوی آموختن و پذیرفتن سرنوشت سوق می دهد تا قدم به سوی روز بعد پیش بگذارد و باز از میان گله شکار خواهد کرد.